اگه یادتون باشه تو جلسه‌های قبلی با هم مگنت سرامیکی ساختیم. امروز قراره یه مگنت بسازیم که هم قاب عکسه و میتونین عکسای پولارویدتون رو داخلش قرار بدین، هم مگنته و میتونین روی یخچال استفاده کنین. سلام، من بهنازم. خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. امروز تصمیم گرفتم یه مگنت متفاوت بهتون یاد بدم که برای ساختنش میتونین از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین. نیازی به کوره نداره و خیلی آسونه. میتونین تو خونه بسازین، حتی برای خودتون یا حتی برای فروش، و باهاش کسب و کارتون رو هم راه بندازین. بریم شروع کنیم ببینیم برای امروز به چه متریالی نیاز داریم. برای کار امروز میتونین از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین. قبل از اینکه در واقع شروع کنین، روی یک کاغذ باید الگوی عکس پولارویدتون رو بکشین و سایزش رو در بیارین که برای برش دادن راحت تر باشه. شما میتونین عکسای دیگه‌تون رو هم براش قاب بسازین. اگر سایزهای متنوع دیگه‌ای داره، به همین روش که میبینین میتونین براش یه الگو بسازین و برای اون اساس قابش رو هم برش بدین. به اندازه اون تصویری که میخواین مشخص باشه یک کاغذ دیگه برش میدین و بعد روی خمیر قرار بندازیم و اون قسمت رو خالی کنیم. من از خمیر مانگیو امروز استفاده میکنم. ترجیحاً اگر دازن یا کوهنور شما میتونین تهیه کنین، بهتر از این برند هست. من قبلا توضیحات نقاط مثبت و منفی این برند رو بهتون گفتم. حالا من ناچارن هنوز چون ازش دارم استفاده میکنم، ولی شما اگر میخواین تازه تهیه کنین، یا دازن تهیه کنین یا کوهنور، یا از همشون بهتر داس رو میتونین تهیه کنین. اول باید ورز بدین تا آب اضافه خمیر گرفته بشه و بعد که سطحش نرم و در واقع یک دست شد، اونو تبدیلش میکنیم به یه گوله، به یه توپی، و اونو باید با وردن پهنش کنین. حدوداً قطرش که نیم سانت شد، میتونین قابتون رو برش بدین. اینجا اون کاغذی که به عنوان عکسمون در واقع هست رو به عنوان الگو روی کارتون باید بندازین و برش در واقع بیضی و حالت گردی که من میخوام بهش بدم و اون قسمتی که از عکسم میخوام پیدا باشه رو شروع میکنم با یه مداد دیگه روی کار میکشم و به واسطه کشیدن اون رد اون روی خمیرم افتاده میشه و به این صورت میتونم در واقع اون قسمت رو چاپ کنم روش و اون قسمت رو برش بدم، اون قسمتی که در واقع میخوام از عکسم پیدا باشه توی قاب.
میتونین یه بار قاب رو روی کارتون، روی عکستون بندازین و چک کنین ببینین اگر که سایزش فیکس هست و درست هست یه برش دیگه بدین و تر و تمیزهای نهاییشو انجام بدین. بعد میتونین دورش رو برش بدین و کادر اصلی قاب رو در بیارین. اینجا به یه نکته دقت کنین که من دقت نکردم و اون اینه که دور تا دور کارم رو من خیلی باریک کردم و اصلا حواسم نبود که ممکنه گوشه های عکسم از قاب بزنه بیرون. بنابراین شما قابتون رو پهن‌تر برش بدین، ترجیحاً 2-3 سانت برش بدین که از گوشه های عکس پولارویدتون بیرون نزنه. اگر اینجوری هم شد من بعد از اون یه کویل دیگه اضافه کردم به قابم و قابم رو بزرگتر کردم و به این صورت با استفاده از یه کویل دیگه برجسته ترش هم کردم که حالا تو ادامه بهتون نشون میدم. اینجا یه کویل دیگه میسازم که به حالت استوانه‌ای هست و دور تا دور قابم اضافه میکنم که اون قسمتایی که کم شده بود و گوشه های عکس پیدا بود یه مقداری پوشش پیدا کنه و قابم بزرگتر بشه و به این صورت فاصله در واقع دورش هم یه مقداری برجسته تر میشه، یه مدلی میشه به در واقع فرم قابم داد. برای اتصال کردنش اول خراش دادم، یه مقداری چسب گل که از قبل ساخته بودم، یعنی خمیر مجسمه‌ای که یه مقداری با آب رقیق کردم و توی یه نایلون فریزر دیگه جداگانه من نگه می‌دارم رو از اون به عنوان چسب استفاده می‌کنم و به واسطه اون اتصال بهتری میتونه صورت بگیره. بعد مرز این کویل جدیدی که اضافه کردم رو با قاب اصلی کارم به واسطه یه کویل کوچیک‌تر دیگه به همون صورت که الان دارین می‌بینین فیدش می‌کنم. اینجوری چسبندگی و در واقع اتصال اون قسمت جدیدی که اضافه کردیم خیلی بهتر صورت میگیره و احتمال ترک خوردنش خیلی کمتر میشه. حالا فقط باید فیدش کنم، محوش کنم تا این قسمت کامل بچسبه و تر و تمیز و صاف بشه. بعد از اینکه روی قاب و پشت قاب رو به این صورت فید کردم، حالا با یه مقداری اسفنج و آب میام تمیزکاری انجام میدم. توی این مرحله باید با فشار دستتون فرم صاف و تمیزی رو روی خمیر ایجاد کنید. این خمیر مانگیو یه خمیری هستش که بافت خیلی نرمی داره و متراکمه در این حال و یه مقدار بافتش متراکم و سفته. باید فشار دستتون باید زیاد باشه تا بتونین به این صورت نرمش کنین و تمیزترش بکنین. اگر از خمیر مانگیو مثل من استفاده کردین، این خمیر موقع خشک شدن خیلی دفرمه میشه و تاب برمیداره چون آب اضافهش خشک میشه و یه مقداری از حالت صاف خارج میشه. حتما روی کارتون یه چیز سنگین بذارین تو اون یه روزی که داره خشک میشه تا دفرمه نشه. 1 روز میذارین کاملا خشک بشه، بعد از 1 روز برمیگردین سنباده میزنین و آماده است برای نقاشی کردن. برای نقاشی من از همون رنگای فلورسنتی که تو جلسات قبلی بهتون نشون داده بودم استفاده میکنم. یه آبی پاستلی روشن با رنگ سفید میسازم، ترکیب میکنم با سفید. درصد سفید باید بیشتر باشه. 1-2 دست اول زمینه خمیر رو، زمینه قابم رو با رنگ آبی رنگ میکنم. رنگتون رو حتما بهش آب بزنین تا یه مقداری رقیق تر بشه و بعد روی کارتون استفاده بکنین. لازمه که 1-2 دست رنگ بزنین و بین هر دست رنگ بزنین خشک بشه و بعد لایه بعدی رو اضافه کنین. بعد میتونین هر جزئیاتی که خواستین به کارتون بدین. من یه حلقه گل و برگ قرار کار کنم، یه دونه ماه قرار بکشم براش و یه سری نقطه هایی که جزئیات دورش رو اضافه میکنم که اینجا سلیقه خودتون هر طرحی دوست داشته باشین میتونین کار کنین یا میتونین تک رنگ ساده بزنین.
بعد از نقاشی برای اینکه کار شما محکم بشه، استحکام پیدا کنه، براق بشه و تثبیت بشه رنگی که استفاده کردین، باید روی کار وارنیش بزنین. وارنیش ها رو من انواعشون تو جلسه قبلی بهتون توضیح دادم. میتونین حتما اون جلسه قبلی رو هم تماشا کنین که چه نوع وارنیشی استفاده بکنین. لینکش رو بالا براتون میذارم بالای صفحه، اگه دوست داشتین میتونین اون جلسه رو تماشا کنین. بعد از اینکه وارنیش زدین، 1 روز کارتون خشک میشه. بعد از 1 روز میتونین بهش آهنرباش رو وصل کنین. آهنربا هم 2 تا من براش وصل میکنم که حالا بهتون نشون میدم. خب همونطور که میبینین بعد از وارنیش زدن کار شما براق و خوشگل میشه. الان باید آهنربا رو بهش وصل کنین. آهنربا از این مدل سکه یا میتونین تهیه کنین. فروشگاه رها داره، میتونین به صورت اینترنتی از اونجا تهیه کنین. پیجشون رو توی دیسکریپشن گذاشتم. از چسب آهن استفاده کنین بهتره و بعد از اینکه کاملا اتصال پیدا کرد و محکم شد قابل استفاده است. میتونین روی یخچال استفاده کنین. و یه نکته دیگه که من فراموش کردم بگم، اگه دوست داشته باشین دیوار کوب باشه این قابی که ساختین، میتونین بهش قلاب بزنین. ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. خیلی خوشحالم میکنین اگه سابسکرایب کنین، چنل رو برای دوستاتون بفرستین، حمایت کنین تا انگیزه و انرژی بگیرم برای ادامه دادن. و اگر که دوست دارین مگنت های قبلی رو یاد بگیرین که توی جلسه قبلی بهتون یاد دادم، لینکشو بالا براتون میذارم، این بالا هست، میتونین روی اون لینک ضربه بزنین و مگنت هایی که قبلا ساختیم رو هم ببینین. اگر ساختین حتما برام توی دایرکت اینستاگرامم بفرستین، خوشحال میشم کارتون رو ببینم. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.